مان مرا بدبخت باشم، مان مرا بدبخت باشم لیک باشم شاعره. مان مرا سرسخت باشم لیک باشم شاعره. مان که همچون سعد سلمان با گناه شاعری در چاه و زندانم کنند، چون هلالی شعر در لب سنگ بارانم کنند. گر بمیرم همچو فردوسی مرا در مزار خلق نگذارند و لیک شعر در حلقم بمیرم، شاعری خلقم بمیرم. شعر در حلقم بمیرم، شاعری خلقم بمیرم. من اینا تقریبا 35 سال قبل گفته بودم و در این مدت همه چیزایی که گفتم خودم دیدم. سنگباران میدان ها را دیدم، تیرباران هاش هم دیدم. یعنی همه چیزایی که ما گفته بودم فکر نکردم که این بسری خودم میآید و همش واقعا یک به یک بسری خودم آمد. شاعران را مگذارید نبوسیده به خاک، شاعران را مگذارید نبوسیده به خاک. از ازل شعر نبود، شعر را حضرت زردشت برآورد که او اولین شاعری پیغمبر و پیغمبری شاعر بود. شعر او شعله آتش، شعر او شعله آتش، آتشش شعله شعر. سرخی روی عجم این همه از سرخی اوست، گرمی روی عجم این همه از گرمی اوست. جلد شاهنامه به قرآن عرب بنگر، سال 1000 است که در پیکار است. جلد شاهنامه به قرآن عرب بنگر، سال 1000 است که در پیکار است. عرصه جنگ و مبارزه او عرصه جنگ بزرگ وطنی. کس به شیراز نمی رفت، کس به شیراز نمی رفت اگر سعدی نبود. کس نمی رفت به شیراز نبود حافظ اگر، بلکه شیراز نبود در نظر اهل نظر. شاعران را مگذارید نبوسیده به خاک. بلخ با مولوی بلخی اگر روم گرفت، بلخ با مولوی بلخی اگر روم گرفت، کرد یومگاندره را ناصر خسرو یونان، کرد یومگاندره را ناصر خسرو یونان. شاعران را مگذارید نبوسیده به خاک. شعر پیوند خوجند است کمال، قلم از شاخه خنده کرده است. شعر پیوند خوجند است کمال، قلم از شاخه خنده کرده است. غزلش خندک شعر، گرچه در گوشه تبریز بود مرقدی او. شاعران را مگذارید نبوسیده به خاک.